درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. این روزها بحث مهاجرت بسیار داغ هستش و در هر محفلی که شما میشینید در مورد مهاجرت صحبت میکنن. این رو میخواستم یک توضیح بسیار کوتاه بدم که فرق نمیکنه شما در کدوم کشور زندگی میکنید. اکثر مردم جهان به این باور رسیدن که با تغییر جغرافیا و مهاجرت میتونن وضعیت خودشون رو بهتر کنن. در اروپا، در امریکا، در انگلستان هم چنین اتفاقهایی افتاده. اگر آمار رو نگاه کنید میبینید که حتی مردم انگلستان و آلمان هم به کشورهای دیگه از جمله کشورهای مثل امارات و استرالیا مهاجرت کردن. به هر صورت یک تغییر سیستماتیکی در نظمی که در قبل وجود داشت قرار رخ بده و با به هر صورت حمله و فشاری که مهاجرین میتوانند در آن کشورها بیارن، این روند سریعتر شکل میگیره. شما ببینید مرزهای جنوبی امریکا هر روز مملو از مهاجرینی هستش که از کلمبیا، مکزیک و کشورهای به حال آمریکای جنوبی سرریز شدن و عملاً یک وضعیت بحرانی رو اونجا به حال برهم زدن. کشورهای مثل فرانسه، انگلستان، ایتالیا هم مهاجران قوقا میکنن. حتی کشورهای مثل آلمان که شما اگر دوستی یا آشنایی در آنجا داشته باشید متوجه خواهید شد و به شما میگن که وضعیت مهاجرین هر روز بد و بدتر میشه. در کشور خودمون هم افغانستانی، پاکستانی، بنگلادشی و خیلی از عرب‌های آفریقایی رو به طور سیستماتیک وارد میکنن و این باعث میشه که در یک بزنگاه تاریخی یک به هر صورت جوکریسم، یک فرهنگ جوکریسم رو در جامعه ایجاد کنن و مردم رو به این باور برسانن که دیگر جامعه امنیت نداره و باید برویم به سمت امنیت. و این امنیت چگونه ایجاد خواهد شد؟ توسط استعمار دیجیتالی. یعنی این رو شما رو به تب مرگ میگیرن که به تب راضی بشین. شما ناامنی هایی رو در اروپا دیدید، محتملا در داخل ایران هم هست و اون کسانی که از امنیت صحبت میکنن انگار در کشور زندگی نمیکنن. شما جرئت ندارید ماشین خودتون رو، پول خودتون رو، موبایل خودتون رو در داخل ایران از دستتون بیاری بیرون، چون سریع دزدیده میشه. اینا ناامنیه. ولی خب ناامنیه حالا به سطح‌های بالاتری خواهد رسید، به اشغالگری خواهد رسید. اینها زمان بندی هاش مشخص شده است. یعنی خواهیم دیدش که افغانی ها و پاکستانی و خیلی از مهاجرات چگونه بر مردم بومی اون سرزمین فشار خواهند آورد و کاری رو خواهند کردش مثل کرونا. دقیقاً زمان کرونا هم مردم از ترس مرگ راضی شدن به واکسن کرونا. یعنی شرایط رو برای شما به گونه‌ای بحرانی ایجاد میکنن که شما راضی بشین به اون به حال نسخه‌ای که براتون پیچیدن. برای همین این قضیه مهاجرت که الان میبینید در هر محفلی صحبتش هست و چسناله هایی که ببخشید این گونه میگویم که در فضای مجازی هستش که باید بریم و اینا فرق نمیکنه. شما رو از کشور خودتون میفرستن تو یک کشور دیگر، که افغانی ها رو میفرستن ایران، مکزیکی ها میرن امریکا، آفریقایی ها میرن فرانسه و ایتالیا و عملا یک به حال یک جمعیت رو غربال میکنن و یک دست میکنن که اون نظمی که در قبل بوده و اون ارق ملی و اون فرهنگ و تمدنی که مردم اون سرزمین داشتن عملا دستخوش تغییرات قرار بگیره. و همونطور هم که قبلا گفتم برای نظم نوین جهانی نیاز هستش آنچه که قبلا ما داشتیم رو ازمون بگیرن. حالا نمیتوانیم بگیم آن خوب بود و این بد است. به هر صورت هر برهه‌ای از زمان یک الگوریتمی رو برای کنترل جهان در نظر گرفتن، برای یک نظم جدید. آن دیدید که چه جنگ جهانی رو ایجاد شد و جنگ جهانی باعث شده که چندین شهر، چند صد میلیون نفر کشته بشن و برای نظم نوین آماده بشن. دقیقاً اتفاقی رو که داریم می‌بینیم به واسطه حالا مهاجرت یک بخششه، تغییرات اقلیمی یک بخششه و ایجاد بحران‌های اقتصادی یک بخشی هست. باید پی رو آماده کنن برای ساخت به هر صورت استعمار نوین دیجیتالی که بشر رو در اون چارچوب بتونن کنترل کنن، چون میدانن این نظمی رو که از بعد از جنگ جهانی آغاز کردن به بنبست رسیده و
باید یک سیستم جدید، یک کنترل جدید رو از ایجاد کنن که بتوانن این حجم از جمعیت رو به صورت کنترل کنن. برای همین میبینیم که این اتفاقاتی که داره میفته همش یک روند منظمی هستش و این قضیه مهاجران افغانی هم که قبلا هم در موردش صحبت کردیم از این بابت هستش که در سطح جهان چنین اتفاقی خواهد افتاد و با ایجاد ناامنی، ترس و التهاب در جامعه رو آماده ورود به نظم نوین و استعمار دیجیتال خواهند کردش که به دولت‌ها اجازه میده، یعنی مردم با بر صورت آغوش باز پذیرا خواهند شدش که این استعمار دیجیتال برای حفظ امنیت خودشون در سطح کشور ایجاد بشه. این یک کوتاهی بود در مورد این مسئله. خواستم این رو به یاد داشته باشید که هیچ اتفاقی در جهان نمیفته مگر یک الگوریتمی پشتش باشه. یعنی این اتفاق از بعد از جنگ جهانی اول که شکل گرفت دیگر هیچ اتفاقی نمیفته. برای همین این رو خواستم مد نظر داشته باشین. من این قضیه مهاجرین افغانی رو 1 سال گذشته در موردش صحبت کردم و میدونستم این اتفاق خواهد افتاد، ولی خب این روزها خواهیم دیدش که کاری رو که مثلا با کشوری مثل ترکیه کردن با ایران هم خواهند کرد. این بخش بندی میکنه، این برای شما نظم نوین لوکیشن های مختلفی رو ایجاد میکنه. میگه اگر شما اسلام مثلا لیبرال میخواین برین ترکیه، اگر اسلام بسته تر میخواین ایران، افغانستان و کشورهای اروپایی هم همینطور. یعنی شما در یک سیستمی اسیر هستید که فرق نمیکنه در کدوم جغرافیا باشه، این سیستم جیب شما رو خواهد زد و به شما فشار خواهد آورد. حالا در کشورهای لیبرال باشیم به اسم مالیات، در کشورهای کمونیستی باشیم با استبداد و در کشورهایی که بر صورت ایدئولوژیک هستن به اسم مذهب و دین جیب شما رو خواهند شد و سوار شما خواهند شد. در این مورد سعی میکنم بیشتر صحبت کنیم و ویدیو داشته باشیم و امیدوارم که در یک لایوی بتونیم به سوالات شما مخاطبین عزیز پاسخ بدیم.